میخواین بدونین که نمای پشت مانکن چطوری طراحی میشه؟ قبل از که ویدیو رو شروع کنیم میتونین مداد و دفتر طراحیتون رو آماده کنید و همراه با من فرمولای به نمای پشت مانکن رو شروع کنید. سلام دوستان، من پگاه هستم. به یه ویدیو آموزشی دیگه از کانال پگاه دیزاین خوش اومدین. اگه به طراحی لباس و ویدیوهای مرتبط با اون علاقه‌مندین میتونین کانال منو سابسکرایب کنید و همچنین زنگوله کناریش رو هم بزنید. خب بریم که درسمون رو شروع کنیم. خب من روی این مانکن اسکلتی که از قبل آماده کردم میخوام نحوه رسم نمای پشت مانکن رو نشون بدم. نکته مهم و جالبی که باید بدونین اینه که اسکلتی که برای نمای جلو و پشت استفاده میکنیم دقیقاً مثل همدیگه است. تنها تفاوتش جزئیاتیه که قرار روی مانکن رسم بشه که میریم با هم ببینیم. برای نمای پشت اول از قسمت سر مانکن، یعنی از دو قسمت گوشه گردن شروع میکنیم و دور تا دور سر رو میکشیم، ولی قسمت چونه رو خالی میذاریم چون نیازی بهش نداریم. حالا به قسمت گردن میرسیم. یک کمی بالاتر از گوشه گردن خطمون رو شروع میکنیم. تا وسطای گردن که رسیدیم خط رو به سمت نوک سرشونه کج میکنیم. سرشونه پشت انحنای کمتری نسبت به سرشونه جلو داره. حالا طرف دیگر رو هم به همین صورت میکشیم. خب نوبت رسم سر بازو هاست. برای رسم راحت ترش میایم و نقاط زیر بغل رو چشمی علامت میزنیم. تقریبا این قسمت ها میشه. بعد از قسمت نوک سرشونه شروع میکنیم و به این نقطه زیر بغل با یه خط منحنی وصل میکنیم. خیلی ساده. همین کار رو برای طرف دیگه هم انجام میدیم. حالا قسمت بازو رو رسم میکنیم. روی خط آرنج کمی به سمت داخل علامت میزنیم و با خطی ملایم به سر بازو وصل میکنیم. داخل بازو رو هم به همین صورت رسم میکنیم و برای سمت دیگه هم تکرار میکنیم. مرحله بعدی رسم قسمت ساعده که میایم وسطای ساعد رو به صورت چشمی علامت میزنیم. بعد از قسمت آرنج شروع میکنیم و تا وسط ساعد رو با یه خط قوسدار رسم میکنیم. قسمت بیرونی رو که کشیدیم بعدش قسمت داخل آرنج رو هم رسم میکنیم. به همین شکل از آرنج شروع میشه تا وسطای ساعد خط به سمت بیرون هدایت میشه و هرچی به مچ دست نزدیک تر میشه این خط هم باریک تر میشه. به همین صورت سمت دیگه رو هم رسم میکنیم. اینجا میخوایم بخش دست و انگشتا رو رسم کنیم. توی این ویدیو که فرم‌دهی به مانکن از نمای روبرو رو آموزش دادمم از همین اسکلت دست استفاده کردم. تنها فرقش اینه که نمای روبروی انگشتا به نمای پشت تبدیل میشه. من اینجا دور تا دور دست رو از روی خط پررنگ میکنم. اگه شما این دست آماده رو ندارین میتونین در حالت نیمرخ دور تا دور دست رو رسم کنین. مهم جزئیات داخل دسته که نمای جلو رو نشون بده یا نمای پشت رو. اولین انگشتی قرار رسم بشه انگشت کوچیکه دسته. توی نمای پشت دست بیشتر از بقیه انگشتا دیده میشه. به این صورت میتونیم انگشت کوچیکمون رو بکشیم. بقیه انگشتا چون پشت این انگشت کوچیک قرار میگیرن نیازی ندارن که خیلی توی دید باشن. همین که بخش کوچیکی از بودنشون رو نشون بدیم کفایت میکنه. خب برای اون یکی دستم به همین صورت تکرار میکنیم.
حالا که بخش دستا تموم شد میریم که بالاتنه رو طراحی کنیم. بخش کتف و سرشونه ها رو که از نمای پشت نگاه میکنیم وسعت و پهنای بیشتری نسبت به نمای روبروی مانکن دارن. پس برای اینکه پهن بودن این قسمت رو نشون بدیم از خط زیر بغل شروع میکنیم و با خطی که انحنای ملایمی داره به خط کمر متصل میکنیم. به همین صورت طرف دیگه بدن رو هم میکشیم. بعد از اون قسمت باسن رو طراحی میکنیم. برای این کار از خط کمر شروع میکنیم و برای اینکه به خط باسن وصل کنیم خطمون رو به سمت بیرون میبریم، اما نه زیاد. به همین سادگی. حالا طرف دیگر رو هم رسم میکنیم. قسمت بالا تنه تموم شد. بریم که بخش ران رو طراحی کنیم. وسطای رون رو علامت میزنیم و کمی داخلتر از خط زانو شروع میکنیم و این خط رو با انحنای ملایم به وسط ران وصل میکنیم. از بالای ران یعنی از گوشه خط باسن تا وسط ران انحنای بیشتری پیدا میکنه و برجسته تر از قسمت پایینی ران میشه. البته این برجستگی دست شماست، میتونید هر چقدر دوست دارین کم و زیادش کنید، ولی سعی کنید از حد استانداردش خارج نشه. طرف دیگر رو هم به همین صورت رسم میکنیم. حالا داخل ران رو رسم میکنیم. از گوشه های داخل ران شروع میکنیم. یه مقدار به سمت بیرون میریم و به خطمون قوس میدیم. بعد این خط رو به وسط داخل ران صفر میکنیم. بعد برای رسم پایینی ران از خط زانو کمی داخل میریم. یک کمی ادامه میدیم به سمت بالا و به خطمون انحنا میدیم. بعد اون رو به سمت بیرون میبریمش. بعد میایم این خط رو به وسط داخل رون صفر میکنیم و به خط بالایی وصلش میکنیم. به این شکل طرف دیگر رو هم رسم میکنیم. حالا قسمت ساق پا رو رسم میکنیم. اول بخش وسط داخل و بیرون ساق رو پیدا میکنیم و علامت میزنیم. حالا از خط زانو شروع میکنیم و خطمون رو با انحنای کمی به سمت بیرون میبریم و روی وسط ساق پا صفرش میکنیم. بعد میریم روی خط مچ پا. کمی از داخل خط شروع میکنیم و با انحنای ملایم به وسط ساق پا صفرش میکنیم. به این صورت بالای ساق برجسته تر از قسمت پایینی میشه. همیشه مچ پا ظریفتر و باریکتره. خب داخل ساق پا رو هم از بخش زانو شروع میکنیم، ولی این بار به جای اینکه بیرون بریم به سمت داخل خط رو هدایت میکنیم. کمی ادامه میدیم و بعد خیلی ملایم خط رو به سمت بیرون میبریم و به وسط داخل ساق صفرش میکنیم. همین خط رو مثل بیرون ساق تا مچ پا باریکش میکنیم. به این شکل داخل و خارج ساق پا رو در طرف دیگه هم رسم میکنیم. این قسمت هم که کامل شد میریم سراغ مچ تا کف پا. قبل از اون قوزک پا رو روی قسمت مچ با یه برجستگی کوچیک نشون میدیم. از داخل مچ پا شروع میکنیم و خطمون رو با قوس زیادی به سمت بیرون میبریم. بعد به سمت داخل میبریمش و زیر پاشنه رو با یه خط خمیده شده رسم میکنیم. همچنین کف پا رو صاف میکشیم چون از نمای پشت انگشتا دیده نمیشن. طرف دیگر رو هم به همین شکل میکشیم.
اگه پاشنه بلند مد نظرتونه پس پاها رو به این صورتی که گفتیم باید طراحی کنیم. خب نمای کلی مانکن رو کشیدیم. حالا باید جزئیات بدن رو روش نشون بدیم. جزئیاتی مثل خطوط استخوان کتف، محل آرنج، خطوط باسن و زانو رو قراره که با هم رسم کنیم. اول از استخوان کتف شروع میکنیم. اگه این قسمت رو یه مثلث برعکس در نظر بگیریم، یکی از ضلع‌های این مثلث استخوان کتف رو شکل میده که با خطی ملایم میتونیم این استخوان رو نمایش بدیم. حالا میایم و تو رفتگی کمر رو با یه خط نیمه صاف نشون میدیم. این خط تقریبا از زیر استخوان کتف شروع میشه و تا کمی پایین تر از خط کمر ادامه پیدا میکنه. بعد نوبت برجستگی باسنه که نشونش بدیم. دوتا گوشه داخل رون رو به هم وصل میکنیم. بعد میایم از هر کدوم از این گوشه ها شروع میکنیم و به سمت پایین تا نزدیکای باسن خطی قوسدار رسم میکنیم تا بتونیم برجستگی باسن رو نشون بدیم. طرف دیگه هم به همین صورت رسم میشه. میتونیم این خط رو تا کمی بالاتر هم ادامه بدیم. حالا جزئیات زانو رو رسم میکنیم. از این نقطه‌ای که نشون داده شده به سمت داخل پا یه خط منحنی فرمدار رسم میکنیم. طرف بیرونی پا رو هم همینطور به سمت داخل میکشیم تا برجستگی بالای ساق پا رو بتونیم نشون بدیم. سمت دیگر رو هم میکشیم. و قسمت آخر یعنی جزئیات آرنج رو میریم که رسمش کنیم. برجستگی بیرون آرنج رو با 2 تا خط کوتاه و خمیده میتونیم نشون بدیم. و در آخر هم گوشا رو میکشیم. به این صورت مانکن ما تکمیل میشه. بعد میتونیم خطوط اضافی رو پاکشون کنیم. خب من اینجا شکل کامل شده نمای پشت و جلو رو کنار هم قرار دادم تا راحت تر بتونیم تفاوت این 2 تا قسمت رو با هم مقایسه کنیم. پس نکات مهمی که باید یادمون باشه رو دوباره مرور میکنیم. نکته اول، نمای پشت و جلو از روی یک اسکلت مشترک رسم میشن و نیازی به اسکلتی متفاوت برای رسم نمای پشت نداریم. نکته دوم، سرشونه پشت همیشه پهنای بیشتر و انحنای کمتری نسبت به سرشونه جلو داره. نکته سوم، توی بالاتنه همیشه سرشونه ها برابر با باسنه و اگه بالاتنه رو مثل یک ساعت شنی فرض کنیم کمر توی باریکترین قسمت قرار میگیره. و نکته آخر اینه که همیشه باید بین پاها یه فاصله کوچیکی باشه و بیرون پاها همیشه برجسته تر از داخل پا. و یه توصیه‌ای هم به طراحای تازه وارد دارم. دوستان اگه میخواین که طراحیتون قوی تر بشه باید به دفعات خیلی زیاد از روی مانکن واقعی تمرین کنید و هر چقدر که کلاس طراحی و مراکز آموزشی یا دانشگاه مرتبط با این زمینه رو برین و حتی اگه بهترین استادای دنیا رو هم داشته باشین ولی اگه خودتون انگیزه نداشته باشین و تمرین نکنین قطعاً موفق نخواهید شد. چون تو زمینه طراحی لباس واقعاً رقابت شدیده و اگه میخواین که موفق بشین این نکاتی که گفتم رو فراموش نکنید. خب دوستان این ویدیو ما هم به پایان رسید. ممنون که تا آخرین ویدیو با من همراه بودین. امیدوارم که لذت برده باشین و یه مطلب دیگه هم راجع به طراحی لباس آموخته باشین. اگه از این ویدیو خوشتون اومد میتونین لایک رو بزنین و کانال منو سابسکرایب کنین. خیلی خیلی دوستتون دارم. تا ویدیو آموزش های بعدی، فعلا.